سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در جاده لیلاکو به کومله لنگرود. امروز دوشنبه 4 تیر ماه و ساعت حدود 10 صبح. این ولاگ در ابتدای ولاگ گردش در دوشنبه بازار کومله است که از میدان معلم یا فرمانداری صابر لنگرود آغاز و به سمت جاده لیلاکو ادامه دارد. بعد وارد جاده ملات خواهیم شد و بعد از عبور از روستای زیبای پرشگو به کومله لنگرود خواهیم رسید. در جاده ملات هم که بازارچه بانوان ملات قرار داره که قبلا ولاگ اون رو در کانال قرار دادیم. این بازارچه توسط بانوان زحمتکش لنگرودی تأسیس و اداره میشه. پیشنهاد میکنم حتما ولاگ اون رو نگاه کنید. لینک این ولاگ در قسمت توضیحات ویدیو قرار داره. لنگرود یکی از شهرهای بزرگ شرق گیلان محسوب میشه که با شهر لاهیجان، رودسر و املش همسایه است. جاهای دیدنی این شهر زیادن. جاهای دیدنی مثل پل خشتی، ساحل زیبای چمخاله، منطقه زیبای لیلاکو، آبچالکی بر روستاهای زیبا در شهرهای اتاقور و کومله مثل استخر و کومله که ماه‌های از سال مملو از نیلوفرهای آبی زیباست. قبلا ولاگ اون رو هم در کانال قرار دادیم. همه این جاهای دیدنی در پلیلیست مربوط به شهر لنگرود موجوده. کومله هم یکی از شهرهای شهرستان لنگرود محسوب میشه. بازار هفتگی در این شهر در روزهای دوشنبه برگزار میشه. اگر به دیدن ولاگ این بازار محلی و زیبا علاقه دارید، لینک اون رو هم براتون در قسمت توضیحات در دسترس قرار دادم. اگر به دیدن زیبایی های استان گیلان علاقه دارید، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. خواهشاً با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در ضمن در روزهای یکشنبه و پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.